سلام شاگردای عزیز، خدا کنه خوب و صحتمند باشید. امید که درس گذشته را گرفته باشید. می‌پردازیم به درس امروزی خود. بسم الله الرحمن الرحیم. Versatility. ریدینگ درس امروزی. The multi-processing feature of a computer allow it to perform various tasks with easy. Storage. A computer can store huge amount of data or information. The information can be retrieved whenever required. A limited amount of data is stored in the primary memory temporarily, and a large amount of data can be stored in the secondary storage device for a long period of time. Diligence. A computer does not get tired of working for a long period of time. It can work as per our requirement with the same speed and accuracy. Reliability. The output given by a computer is reliable since it only gives result if the input is complete and correct. As we can see, a computer is very useful to us, but it has some drawback too. A computer is completely dependent on instructions and accurate input. In the absence of these, it either does not perform at all or gives incorrect output. من به معنا و تشریح درس امروزی ما. ویژگی های کامپیوتر ما در درس گذشته خواندیم. امروز چندین دانه ویژگی های دیگه کامپیوتر میخوانیم که یک ویژگی کامپیوتر ورسیتیلیتی یعنی همه‌کاره بودن، تطبیق پذیری، همه‌کاره بودن. The multi-processing feature of a computer allow it to perform various tasks with ease. ویژگی پروسس چندین نوع کامپیوتر اجازه میده که اجرا کنن ماموریت های مختلف را با آسانی. تاسک ماموریت ها. پرفارم اجرا. وریوس مختلف، یعنی پروسیسر مولتی تاسکینگ که کامپیوتر داره، یعنی میتونن که چندین ماموریت اجرا بده یا انجام بده. عنوان تکراری آمده. من با عنوان سوم. storage. A computer can store huge amount of data or information. storage به معنی ذخیره‌گاه. A computer can store huge amount of data or information. کامپیوتر میتونن که ذخیره بسازه مقدار بزرگ معلومات را. اینجا دیتا آمده. دیتا معلومات خام است.
معلوماتی که پروسس نشده توسط کامپیوتر، و انفورمیشن معلومات پخته، معلوماتی که مانادار باشه، از اون مانا گرفته میشه، او به نام چی یاد میشه؟ انفورمیشن یاد میشه. The information can be retrieved whenever required. تمام معلوماتی که در کامپیوتر ما ذخیره میکنیم هر وقت او را پس گرفته میتونیم در مطابق ضرورت. وقتی که ضرورت ما میشه معلوماتی که ما ذخیره کردیم میتونیم از کامپیوتر بگیریم. A limited amount of data is stored in the primary memory temporarily. مقدار کمی معلومات در ذخیره میشه در مموری اولی به شکل موقت. در درس‌های آینده انشالله میخوانیم که مموری موقتی چی است، کدام مموری کامپیوتر است. اینجا ما صرف به طور مثال برای شما گفتم میتونم که رم یک مموری موقتی کامپیوتر است که دیتا را با شکل موقت در خود نگاه میکنه و وقتی که برق شت داون میشه یا کامپیوتر ما شت داون میشه، برق فیل میشه یا میره، در اون صورت تمام دیتایی که در رم موجود است و پاک میشه. And a large amount of data can be stored in the secondary storage device for a longer period of time. و مقداری بزرگی معلومات میشه که ذخیره شود در ذخیره‌گاه یا در مموری دومین برای یک مدت طولانی. رم معلومات ما را به شکل موقت در خود جای میکنن. وقتی که کدام پروگرام ما اوپن میکنیم یا همی خود ویندوز روشن میکنیم، فایلای این ویندوز در رم لود میشه و وقتی که پس ما کامپیوتر را گل میکنیم فایلا از رم پاک میشه. اما هارد دیسک، فلش و غیره استوریج دیوایس ها که هستن، اینها معلومات ما را به شکل دائمی در خود چی میکنن؟ نگاه میکنن. دیگه عنوان ما در کامپیوتر که هست دیلیجنس. دیلیجنس به معنی پشت کار، سخت کوش. به چی معنی؟ A computer does not get tired of working for a long period of time. کامپیوتر که هستن هیچ وقت خسته نمیشه از کار برای مدت طولانی. It can work as a per hour requirement with the same speed and accuracy. میتونن که کار کنن مطابق ضروریات ما با سرعت و همچنان با دقت. مثلا ما نو کار شروع میکنیم در کامپیوتر، سرعت کامپیوتر و دقت کامپیوتر همین اندازه که است. اگر 1 ساعت تیر شود، 2 ساعت تیر شود، 3 ساعت، 4 ساعت، 5 ساعت، در سرعت و دقت کامپیوتر چیزی تغییر نمیاد. عنوان بعدی ما ریلایبیلیتی. ریلایبیلیتی به معنای قابل اطمینان، قابلیت اطمینان. یک ویژگی خاص کامپیوتر دیگه ای است که کارها را که انجام میده قابلیت اطمینان را دارد، یا ما میتونیم اطمینان داشته باشیم که کار ما درست است. The output given by a computer is reliable since it only gives result if the input is complete and correct. output یا نتیجه که توسط کامپیوتر برای ما داده میشه او
قابل اطمینان است تا او وقت که اینپوت یا ما که کدام فرمول اونجا داخل کردیم او درست باشه. اگر از ما غلطی سر بگیرن پس کامپیوتر یا برای ما نتیجه غلط میده و یا ایرر میده، مثل که در درس گذشته ذکر کردیم. As we can see، مثل که ما میبینیم a computer is very useful to us. کامپیوتر بسیار قابل استفاده است با ما. But it has some drawback too. اما بعضی از بیفایدگی و همچنان مشکلات هم داره. A computer is completely dependent on instruction and a correct input. کامپیوتر مکملاً چی میکنن؟ مکملاً وابسته است با هدایتی که او درست باشه، با هدایتی که در اینپوت برش هدایت درست داده شده باشه. کامپیوتر وابسته با هدایت درست است. اگر هدایت درست داده شود درست کار میکنن، اگر هدایت ما غلط باشه کامپیوتر یا ایرر میده و یا جواب غلط برای ما ارائه میکنه. In the absence of these، در غیر این که ما جواب ما درست نباشه یا صحیح نباشه، it either does not perform at all or gives incorrect output. هیچ چیزی را اجرا نمیکنه و همچنان اگر برای ما میته نتیجه غلط میته. اگر هدایات ما غلط باشه پس ای برای ما نتیجه غلط ارائه میکنه. این بود شاگردای عزیز ویژگی های کامپیوتر که ما ورسیتالیتی، استوریج، دیلیجنس، ریلیبیلیتی امروز خواندیم. شما درس همراه خود بخوانید، تکرار کنید. در جایی که مشکل باشه شما میتونید پرسشتان همراه ما شریک بسازید. مهم در بخش عملی. در درس گذشته ما در پاپ اپ منو درس خواندیم. در پاپ اپ منو اپشن اول پاور، ویو، سورت بای. امروز اپشن های دیگه که در این منو وجود داره میخوانیم. اپشن بعدی ما ریفرش. وقتی که کامپیوتر ما مصروف میشه ما میتونیم با استفاده ریفرش کامپیوتر خود را چی کنیم؟ تازه بسازیم. به این شکل. دوم اپشن دیگه که هست اینجا پیست و همچنان پیست شارتکت است. چی کار میکنه؟ مثلا ما در داکومنت میرم، در داکومنت اینجا عکس انتخاب میکنم و ای را چی میکنم؟ کاپی. میرم در روی دسکتاپ، اینجا میم اپشن پیست ما چی شد؟ فعال شد چون کاپی گرفتیم و اینجا ما ای را چی میکنیم؟ کلیک میکنیم، عکس ما اینجا ما. این کاری چی هست؟ پیست است. وقتی که ما کاپی گرفته باشیم ما میتونیم در هر جایی که بخوایم اونجا چی کنیم؟ کاپی خود پیست کنیم. ای را دیلیت میکنیم. دیگه اپشن ما که هستن شارتکت، پیست شارتکت. ما میتونیم که به شکل شارتکت یا شارتکت های پروگرام ها که اینستال باشه در کامپیوتر، مثلا این پروگرام است یا یک پروگرام دیگر میبینیم اینجا اگر اینستال باشه، یک پروگرام اضافی مثلا من گوگل کروم است، اینا چی میکنم؟ کاپی.
یا میم یک شارتکت دیگه باشه هم خوب است، یا اگر نباشه مثلا شارتکت است در روی دسکتاپ، اینی شارتکت است، این را ما کاپی میگیرم، اینی شارتکت را کاپی میگیرم، میم اینجا پیست شارتکت، بس شکل شارتکت برای ما ایره چی میکنن، پیست میکنن. پروگرامی که ما اینستال کردیم و اینجا در دسکتاپ شارتکتش نباشه، میریم از اونجا او را کاپی میگیریم و اینجا در روی دسکتاپ او را پیست شارتکت میزنیم. خب میم در اپشن بعدی اندو دیلیت، چیزی که دیلیت کردیم او را پس برای ما چی میکنن، اندو میسازن. اینی عکس دیلیت کرده بودیم پس آمد میریم اینجا ایرا باز دیلیت میکنم، رفت، میایم اینجا اندو دیلیت آمد یا نه. ریدو دیلیت، پس ایرا چی میکنن، دیلیت میسازن. ای اپشن ها مربوط گرافیک میشه که در کامپیوتر اینستال است. میم در اپشن بعدی نیو، در نیو ما میتونیم با استفاده نیو اینجا یک منوی دیگه سب منو برای ما باز میشه. اینجا شما میبینین تمام فایل ها موجود است که در کامپیوتر اینستال شده و اینجا فایل هایش است. ما میتونیم هر کدام از این اینجا به شکل، مثلا ما میخوایم یک فولدر جدید بسازم، نیو میم و فولدر را کلیک میکنم. نام فولدر ما چی هستم، مثلا احمد انفو انفارمیشن. ما میتونیم این فولدر را باز کنیم و معلومات دی بیاریم. اپشن بعدی میم شارتکت است، میتونیم که داکومنت شارتکت هم بسازیم و او را چی کنیم، همراه یک چیز لینک بدیم. مثلا این شارتکت ها برای ما چی را باز میکنن، این شارتکت برای ما باز کنن مثلا نتورک، یا نتورک می مثلا امنمی فولدر احمد برای ما چی کنن، باز کنن. یا اوکی میکنیم و نکست میزنم و فینیش. وقتی که ما اینجا میم کلیک میکنم، اما فولدر احمد برای ما چی میکنم، باز میکنم. خوب شاگرد عزیز، درس عملی ما با پایان رسید. شما سوال، انتقاد، پیشنهاد دارین، میتونین سوالتان همراه ما شریک بسازید. خوب شاگرد عزیز، درس امروزی ما با پایان رسید. امید که درس